این نمای کلی دیوار برشی هست. اینجا ستونه که متصل دیوار برشی و اینجا ما بیایم داخل و اینجا اینو که میبینید یه قالب کنجه که در کنج این ستونه و دیوار قرار میگیره. این قالب این شکلیه، همونجوری که میبینید به صورت کنجه و بهش میگیم کنج داخل، چون قسمت داخلی ستون و دیوار قرار میگیره. این قالب فقط یک مدل در بازار موجوده و اونم همینه که این ابعادش 10 در 10، یعنی ما ابعاد 7.5 مثلا نداریم، فقط قالب استاندارد 10 در 10 وجود داره. البته بعضی شرکت ها قالب 15 هم میزنن ولی دیگه کمتر از 10 وجود نداره. موقعی که میخوایم قالب بندی کنیم، اینجا رو ببینید، این ستون شروع میشه به قالب بندی. میایم اینجا یه قالب قرار میگیره که بهش میگیم قالب کنج بیرون. این هست نبچی پانچ شده یا کنج صفر که حالا کامل توضیح میدیم تو مبحث قالب بندی. فقط این موضوع رو فعلا مد نظر داشته باشید. بهش میگیم نبچی پانچ شده یا کنج صفر. این میاد اینجا قرار میگیره، اینجا، و این قالب رو وصلش میکنه به این قالب کنج. این قالب کنج این قالب هست که به توضیح دادیم، گفتیم کنج داخلی و ابعادش هم هست 10 سانتی متر در 10 سانتی متر. پس دیگه ابعاد کوچیک‌تری وجود نداره. بعدش هم قالب های طولی قرار میگیره، دوباره میاد کنج قرار میگیره و اینجا اگه مثلا این ستون بزرگتر باشه، مثلا به جای 10 ما 15 نیاز داشته باشیم، میتونیم اینجا به جای کنج صفر کنج مثلا 5 در 5 قرار بدیم. اینجا اگه ببینیم ما کنج خارجی داریم، کنج 5 در 5. 5 با این 10 جمع میشه 15 سانتی متر. خب پس ما 10 رو میتونیم اجرا کنیم، 15 رو میتونیم اجرا کنیم، 20 هم میتونیم اجرا کنیم. یعنی ما میتونیم به جای 5 در 5 کنج 10 بذاریم. میتونیم این کار رو انجام بدیم. ولی کمتر از 10 یعنی مثلا 7.5 یا 5 نمیتونیم قرار بدیم. میریم تو نقشه دیوار برشی. پس اینجا وقتی میخوایم این دیوار برشی رو اجرا کنیم، این 7.5 رو نمیتونیم قرار بدیم. خب میان چیکار میکنن؟ در 99% کارهای اجرایی که داره الان اجرا میشه برای آپارتمان‌های مسکونی یا اداری نورمال، میان اینو شیفتش میدن به سمت دیوار همسایه، یعنی اینجا به طور مثلا، و کل این تو رفتگی رو میندازن یک سمت. البته شما موقعی که نقشه رو تحویل میگیرین از محاسب، هم اول این موضوع رو بهش بگین و ازشون دستور کار بگیرین. شاید خودشون راه حل دیگه هم به شما پیشنهاد بدن، یعنی یه دید اجرایی داشته باشه، ولی به طور معمول و در حال حاضر با قالب فلزی قابل اجرا نیست و در تمام ساختمان ها به این صورت که الان خدمتتون عرض میکنم انجام میدم. اینو شیفتش میدم به یک سمت، یعنی میچسبونم به این قسمت دیوار همسایه و این پخی رو دوتاشو میندازم این ور. چه اتفاقی میفته؟ 30 منهای 45 میشه 15 و فقط 15 سانت میفته اینجا. خب یه قالب کنج 10 داشتیم و یه کنج بیرونی 5 در 10. 10 با 5 میشه 15 سانتی متر و این دیگه میشه قابل اجرا. این نکته اولی که شما برای شروع آرماتور بندی باید مد نظر داشته باشین. چرا؟ چون میخواین جای آرماتور رو مشخص کنید. اگه قراره این شیفت پیدا کنه به عقب، مسلما جایش جابجا میشه و میره عقب‌تر. نکته دوم طول این دیوار هست. قالب‌های فلزی مضرب 5 میتونن اجرا شن. معمولا توی ستون‌ها این موضوع رو مد نظر قرار میدن. مثلا میگن ابعاد ستون 40 یا 45، میگه ما 42 نداریم یا 43 تو نقشه ها نمیکشن برای شما. میگن 45 یا بعدش میشه 50، بعد میشه 55، میشه 60. کلا قالب‌های فلزی مضرب 5 هستن. بعد اینجا به ما گفته 5 متر و 7 سانت. پس 5 متر و 7 سانت قابل اجرا نیست. البته به طور معمول، حالا دلیلش رو میگم چرا. ما میتونیم 5 متر و 5 سانت اجرا کنیم یا 5 متر یا مثلا 5 متر و 10 سانت. اگه بیایم تو قالب بندی دوباره، این قالب ها یک استانداردی دارن و اونم مضرب 5 باید باشن. یعنی اینجا وقتی کنار هم دیگه قرار میدیم، دیگه یه قالب 2.5 سانتی نداریم وسط بندازیم، یه قالب 7 سانتی نداریم. قالب مضرب 5 هستن. یعنی مثلا 10 داریم، 25 داریم، 50 داریم، اینجوریه. بنابراین شما باید یک طول مشخصی باشه که مضرب 5 باشه. ولی اگه مجبور شدین حالا حتما اون 5 متر و 7 سانت رو اجرا کنین، باید بیان از قالب فیلر استفاده کنین. اینجا اگه دقت کنید تو این قالب بندیه،
این قرمزه بهش میگن قالب فیلر. قالب فیلر میاد یک سمت، نگاه کنید قالب‌ها تمامش از دو سمت پین میخوره، ولی قالب فیلر یک سمتش پین میخوره یعنی قفل میشه، اون سمت میره پشت این قالب فلزیه قرار میگیره و شما میتونید قالب رو دیگه هر جای قرار بدین، میتونید 2 سانت، 2.5 سانت، 3 سانت، اون دیگه متغیر میتونید بازی کنید. ولی معمولا از قالب فیلر در ساختمان ها خیلی کم استفاده میشه، به خاطری که قالب معمولی چون از دو طرف پین میخوره خیلی چفت و بستش محکمتره و فشار بتون رو بهتر میتونه تحمل کنه. ولی قالب فیلر به راحتی قابل اجرا هست و میتونه اون 5 متر و 7 سانت رو اجرا کنه. ولی اگه اعداد رند باشن خیلی بهتره و معمولا در ساختمان ها سعی میکنن موقع اجرا اعداد رو رند کنن و جابجایی ستون ها به اندازه 2 سانتی متر مثلا به جای 57 بشه 55 خیلی تفاوت در موضوع سازی نمیکنه. البته شما میتونید این موضوع رو محاسبتون بگید و اعداد رو تغییر بدید یا دستور کار شما برای شما بنویسید که جابجایی ستونه به اندازه 2 سانتی متر بلا مانع است. اینجوری خیلی بهتره و شما همون موقعی که نقشه رو تحویل میگیرید این موضوعات رو مد نظر داشته باشین و به آرماتور بندتون یا قالب بندتون یا هر اکیپ اجرایی که اونجا هست این موضوعات رو بگین که چجوری اجرا کنه. البته خودشون دیگه طبق تجربه به همین صورت اجرا میکنن، ولی اینکه شما بگین خیلی مهمتره، یعنی دید اجرایی شما رو نشون میده که شما مسلط هستین به اجرا. این شد ابعاد دیوار برشی ها. موضوع دیگه که باید بریم در بحث آرماتور بندی هست. دیوار برشی ها یه سری آرماتورهای عمودی دارن که اینجا میبینید که نوشته VR به معنی ورتیکال یا عمودی، نوشته فی 14 یعنی میلگر قطر 14 ادساین 15 سانتی متر، فاصله شون از همدیگه هر 15 سانتی متره. این میلگردهای عمودی اینجوری قرار میگیرن. حالا توی فنداسیون شما ابتدا باید ریشه ها رو بذارین. اگه بریم توی الیویشن ویو ببینیم اینجا موقع اجرای فنداسیون ما میایم ریشه های دیوار برشی رو قرار میدیم همونجوری که میبینید که این موضوع رو کامل توی فنداسیون نماری توضیح دادیم. میتونید اونجا مراجعه کنید و به طور کامل مرحله در زمان اجرا ببینید فیلمش رو. در طبقات بعدی هم شما میید آرماتور عمودی رو اوورلپش میکنید به این ریشه ستون، میره بالا و اوورلپ میذارین برای آرماتور عمودی طبقه بعدی. خب قدرش رو که به دست آوریم تو قسمت سکشن ویو نوشته بود فی 14، فاصلهش هم به دست آوریم نوشته بود هر 15 سانتی. چه چیز نیاز داریم؟ یه طول میلگرد نیازه. طولش چجوری به دست میاد؟ به این صورت مثلا اینجا ما میخوایم طول اینو از اینجا تا اینجا بدونیم. یه کد ارتفاعی داره نوشته 1 و 10 میره 4 و 40، 4 و 40 و منهای 1 و 10 میکنیم میشه 3 متر و 30 سانت. از کجا میشه 3 متر و 30 سانت؟ میشه از اینجا روی این کفه تا روی کفه طبقه بعدی 3 متر و 30 سانت. دیگه چه نیاز داره؟ نیاز داره یه اوورلپ هم بهش اضافه کنیم. این اوورلپ از کجا میشه به دست آورد؟ خب جدول داره. برید تو نقشه‌تون یه جدول به شما ارائه میکنه. تو اون جدول نوشته مثلا نوشته فی 14 اوورلپش هست به طور مثال مثلا 70 سانتی متر، فی 16 اوورلپش هست 80 سانتی متر. این جدول رو خود محاسب باید به شما تو نقشه بده. اگه نداده بود به محاسبتون تماس بگیرید و این جدول رو ازش بخواید که این جدول رو به شما ارائه کنه، چون وظیفه محاسب هست که توی نقشه های این جدول رو به شما بده. البته اگه این جدول رو به شما نداده بود شما میتونید به صورت تجربی هم از همون فرمولی که در قسمت ستون ها توضیح دادیم استفاده کنید. اون فرموله به شما میگه مثلا 50 برابر قطر میلگرد رو شما میتونید اوورلپ بدین. این هم مثل تجربی است ولی عدد دقیقش رو بهتره از خود محاسب بخواید. بعضی نقشه هم خودش اوورلپش رو اینجا براتون مینویسه، بستگی داره به خود نقشه، ولی حتما از محاسب موضوع رو بخواید.